مسئله 285. توی این مسئله یک خرپا داریم که بهش یه تعدادی نیرو و گشتاور داره وارد میشه. صورت سوال میگه نقطه اثر این نیروها و گشتاورها رو روی محور X و روی محور Y پیدا کنید و بعد خط اثر رو هم پیدا بکنید، یعنی خطی که نقاط اثر این نیرو و گشتاورها روی اون هست. خب اول میایم همه نیروها و گشتاورها رو به نقطه A منتقل میکنیم. من مینویسم F برابر است با و M برابر است با هر کدومشون مجزا نیروها و گشتاورها رو به نقطه A منتقل میکنه. خب یک نیروی 40 کیلونیوتنی در جهت X داریم، پس من میذارم مثبت 40 I. گشتاور این نیرو حول نقطه A به صورت پاد ساعتگرد هست. اگر ما ساعتگرد رو مثبت و پاد ساعتگرد رو منفی بگیریم، گشتاور این نیرو میشه منهای 40 ضرب در 6 متر فاصلش تا نقطه A. پس منهای 40 ضرب در 6. خب یک نیروی 15 کیلونیوتنی در جهت مثبت وای داریم. مثبت وای رو به پایین گرفته، پس منهای مثبت با 15 جی. گشتاوری هم حول نقطه آ به ما نمیده چون از محل لولا میگذره. یک گشتاور 125 تایی مثبت داریم، به صورت مجزا داره وارد میشه. گشتاور یک بردار آزاده و میتونیم از هر نقطه به هر نقطه دیگه ببریمش، پس راحت گشتاور رو منتقل میکنیم به نقطه آ. یک نیروی 20 کیلونیوتنی داریم در جهت مثبت آی که گشتاور پاد ساعتگرد برای ما ایجاد میکنه، پس منهای با 20 ضرب در بازوش هم 1 2 3 تا 6 متر هست. صورت سوال گفته که اعضای این خرپا به نسبت 3 4 5 هستن، پس 20 ضرب در 1 2 3 تا 6 متر میشه 20 ضرب در 18 گشتاورش. خب نیروی 35 کیلونیوتنی رو داریم که بایستی تجزیهش بکنیم. برای این منظور لازمه که این زاویه تتا رو پیدا بکنیم. این زاویه تتا با توجه به اینکه مثلث ها 3 4 5 هستن مشخص هست، ولی با این حال من زاویه تتا رو پیداش میکنم. برای اگه این زاویه رو آلفا در نظر بگیریم، این ضلع 6 هست و ضلع افقی 8، پس میتونم بنویسم تانژانت آلفا برابر با نسبت 6 به 8 و آلفا می شود تانژانت منهای 1 6 هشتم و اگر این زاویه رو حساب بکنید تقریبا میشه 37 درجه. اگر آلفا 37 درجه هست، تتا که متممشه میشه 53 درجه. خب پس من نیروی F رو اگر بخوام تجزیهش بکنم، اگر این زاویه باشه 53 درجه، مؤلفه عمودیش میشه 35 سینوس 53 ولی مؤلفه افقیش میشه 35 کوسینوس 53 درجه. خب این دو مؤلفه ها رو هم به نقطه آ منتقل کنیم. یه مؤلفه افقی در جهت منهای آی داریم، پس میشه منهای با 35 کوسینوس 53 درجه آی و کوسینوس 53 درجه آی که خب یک گشتاور ساعتگرد هم حول آ پیدا میکنه، پس به اضافه 35 کوسینوس 53 درجه ضرب در طولش هم 1 2 3 4 تا 6 متر که میشه 24 متر ضرب در 24 متر. این مال گشتاور نیروی 35 کوسینوس. یک نیروی 35 سینوس هم در جهت جی داریم، پس به اضافه 35 سینوس 53 درجه در جهت جی. خب گشتاور این هم حول نقطه آ به صورت ساعتگرد هست، پس به اضافه 35 سینوس 53 درجه ضرب در فاصلش هم تا نقطه آ برابر با 8 متر هست، پس ضرب در 8 متر. میتونیم حالا گشتاورها و نیروها رو ساده کنیم ببینیم چی میشه. خب بریم سراغ نیرو اول. یه 40 آی داریم، دیگه یه 20 آی داریم و یه منهای با 35 ضرب در کوسینوس 53 درجه که میشه 38 و 9 دهم. پس 38 و 9 دهم آی داریم و جی هم یه 15 تا داره به اضافه 35 ضرب در سینوس 53 درجه میشه 43 جی. این مال نیرو. گشتاور رو هم حساب کنم، منهای 40 ضرب در 6 به اضافه 125 منهای 20 ضرب در
18 غلطه. بذارید ببینم. 20 ضرب در 1 2 3 آره 20 ضرب در 18 درست. منهای 20 ضرب در 18 به اضافه 35 ضرب در کوسینوس 53 ضرب در 24 به اضافه 35 ضرب در سینوس 53 ضرب در 8. مقدارش میشه 254 کیلو نیوتن متر. خب گشتاورها رو هم حساب کردم. حالا برم سراغ نقطه اثر. الان من در نقطه آ یک نیروی افقی 35 و 28 و 9 دهمی دارم و یک نیروی عمودی 43 درجه. همینطور که گشتاور ساعتگرد 254 تایی هم دارم. اگر بخوام نقطه اثر این نیروها و گشتاورها رو روی محور X حساب کنم، لازمه این نیروی 43 تایی رو به نقطه‌ای منتقل کنم که بتونه اون گشتاور 254 تا رو برای من ایجاد کنه و در عوض مؤلفه افقیش حذف میشه چون از نقطه آ میگذره. پس من برای اینکه این طول رو پیدا کنم این رو قرار میدم x و می نویسم گشتاور 254 برابر است با مؤلفه 43 تایی ضرب در x و میتونم از این رابطه x رو به دست بیارم. x میشه 254 تقسیم بر 43 که میشه 5.9 متر. اگر بخوام روی محور وای ها نقطه اثر رو پیدا کنم، مؤلفه عمودی یعنی 43 تایی هست میشه و این مؤلفه 38 و 9 تایی رو من باید به نقطه‌ای ببرم که بتونه گشتاور 254 تا برای من ایجاد کنه. میبینید اگر من این نیروی 38 تایی رو به بالا ببرم، یعنی این نقطه مثلا قرارش بدم، میتونه حول نقطه آ گشتاور ساعتگرد ایجاد کنه. پس عملا من بایستی این طول رو برابر وای قرار بدم یا به اصطلاح در جهت منفی وای حرکت کنم چون محور وای رو به پایین گرفته تا بتونم گشتاور رو ایجاد کنم. پس می نویسم 254 برابر است با، حالا مؤلفه افقی رو بسی منتقل کنیم، 38 و 9 دهم ضرب در وای و میتونیم وای رو پیدا بکنیم. 254 تقسیم بر 38 و 9 دهم میشه 6 ممیز 52. 6 ممیز 52. خب این به این معنی هست که من اگر این نیروها رو به نقطه X منتقلش بکنم یا روی محور وای ها به نقطه وای منتقل بکنم، همین اثر نیروها و گشتاورها رو خواهم داشت. پس من مجدد میام یه محور مختصات میکشم، میگم این X این هم Y و اگر من روی X ها نقطه 5 و 9 دهمی رو مشخص کنم و روی Y ها نقطه 6 و 52 رو مشخص کنم، نقطه اثر این نیروها و گشتاورها هست. خطی که ما دنبالش میگردیم برای مسئله این خط هست. من لازمه که این خط رو معادلش رو پیدا بکنم. خب معادله خط چی میشه؟ معادله خط هست y منهای y صفر برابر با m در x منهای x صفر. m هم میشه y2 منهای y1 تقسیم بر x2 منهای x1. پس این m در x منهای x صفر این معادله خط هست. خب ابتدا میام این m رو پیدا میکنم. برای پیدا کردن m دو تا نقطه داریم. مثلا فرض کنید این نقطه رو که مختصاتش هست 5 و 9 دهم و 0 و نقطه این طرفی که مختصاتش هست 0 و 6 و 52 رو در نظر میگیرم و m رو به دست میارم. این m شیب خط هست. خب این رو نقطه 1 میگیرم و این نقطه رو نقطه 2 میگیرم. خب میتونم بنویسم y2 منهای y1 یعنی 6 ممیز m رو حساب میکنم، یعنی 6 ممیز 52 منهای با y1 که y نقطه 1 باشه منهای 0 تقسیم بر x نقطه 2 که xش هست 0 منهای xش ببخشید این نقطه منهای 6 ممیز 52 هست. پس بایستی اینجا رو درستش بکنم. منهای 6 ممیز 52 هست. پس y2 مون که هست منهای 6 ممیز 52 منهای y1 مون که 0 هست و x2 مون که هست 0 منهای با x1 که هست 59 دهم. خب اگر این m رو حساب بکنیم 6 ممیز 52 تقسیم بر 59 دهم میشه 1 و
1/10. این میشه شیب خط. خب حالا میام معادله خطم رو کامل میکنم. معادله خط میشه وای منهای وای صفر. یکی از این نقاط رو انتخاب میکنیم، مثلا این نقطه رو انتخاب میکنیم. وای منهای وای صفر منهای 6/52 مساوی است با m در x منهای x صفرمونم که 0 هست. پس معادله خط میشه y برابر است با 1/1 x به اضافه 6/52. این معادله خط اثر نیرو.